کاش برای حرف زدن کوچیک که بودیم چه دلای بزرگی داشتیم. حالا که بزرگیم چه دلای کوچیکی. کاش دلامون به بزرگی بچگی بود. کاش برای حرف زدن نیازی به صحبت کردن نداشتیم. کاش برای حرف زدن فقط نگاه کافی بود. کاش قلب‌ها در چهره بود. حالا اگر فریاد هم بزنیم کسی نمیفهمه و ما به همین سکوت دلخوش کردیم. اما یک سکوت پر بهتر از یک فریاد تو خالیه. سکوتی رو که یک نفر بفهمه بهتر از 1000 فریادیه که هیچ کس نفهمه. سکوتی که سرشار از ناگفته هاست. دنیا رو ببین. بچه که بودیم بارون همیشه از آسمون می اومد. حالا بارون از چشامون میاد. بچه بودیم همه چشای خیسمون رو می دیدن. بزرگ شدیم هیچ کس نمی بینه. بچه بودیم تو جمع گریه می کردیم. بزرگ شدیم توی خلوت. بچه بودیم همه رو به اندازه 10 تا دوست داشتیم. بزرگ شدیم بعضی رو اصلا دوست نداریم، بعضی رو کم، بعضی رو بی نهایت. بچه که بودیم قضاوت نمی کردیم. همه یکسان بودن. بزرگ که شدیم قضاوت‌های درست و غلط باعث شد تا اندازه دوست داشتنمون تغییر بکنه. بچه که بودیم اگر با کسی دعوا می کردیم 1 ساعت بعد یادمون می رفت. بزرگ که شدیم گاهی دعواهامون سالها یادمون میمونه و آشتی نمی کنیم. بچه که بودیم بزرگترین آرزومون داشتن یک چیز کوچیک بود. بزرگ که شدیم کوچکترین آرزومون داشتن بزرگترین چیز هاست. بچه که بودیم درد و دلا رو به ناله‌ای میگفتیم و همه میفهمیدن. بزرگ شدیم درد و دل رو به 100 زبون میگیم و کسی نمیفهمه. بچه که بودیم تو بازیامون همش ادای بزرگترا رو در می آوردیم. بزرگ که شدیم همش تو خیالمون برمیگردیم به بچگی. بچه که بودیم بچه بودیم. بزرگ که شدیم بزرگ که نشدیم هیچ دیگه همون بچه هم نیستیم.